بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و کفى و سلام علی عباده الذین اصطفى. اما بعد، بینندگان عزیز و ارجمند، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با امید اینکه در زندگیتون موفق و مؤید باشید، برنامه امروز رو آغاز میکنم. در برنامه گذشته در مورد مسئله بسیار مهمی صحبت کردیم که بسیاری از ماها ممکنه این آداب رو رعایت نمی کنیم و باعث میشه که نماز ما اصلا منعقد نشه یا نماز ما باطل بشه و اون هم کامل کردن رکوع و سجود هست. انسان مسلمان وظیفه داره که در نمازش رکوع و سجودش رو کامل بکنه و گفتم که موضوعی که گفتم به نماز نرسیدم و این گونه شخصی این گونه قبل از اینکه به صف نماز برسه 2 صف یا 3 صف قبلش وارد نماز شد با شتاب. خب این شخص ممکنه، خب وظیفه انسان وقتی که مسبوق هست، یعنی به امام در اول تکبیرت الاحرام به امام نرسیده و وقتی که امام وارد نماز شده به امام میرسه، تکبیرت الاحرام باید کامل در حالت ایستادن باشه. ما بگیم الله اکبر کامل تا رای آخرش بیاد. بعد مثلا امام در رکوع هست، ما میایم وارد نماز میشیم میگیم الله اکبر تکبیرت الاحرام اول نماز. این جزء رکنه، یعنی اگر این درست صورت نگیره نماز منعقد نمیشه. پس ما میگیم الله اکبر با آرامش کامل تمام که شد، بعد میگیم الله اکبر انتقال. این تکبیرت انتقال بهش میگن، نه تکبیرت الاحرام. تکبیرت الاحرام برای اول نماز هست که وارد نماز میشیم. تکبیرات دیگری که در نماز صورت میگیره برای رکوع رفتن، از رکوع بالا اومدن، رفتن به سجود، از سجده بالا اومدن، اینها بهش میگن تکبیرات انتقال. خب اینها باید تکبیرت الاحرام باید در حالت قیام صورت بگیره و کامل. اگر یکی اومد گفت الله اکبر یعنی فوراً رفت پایین، این نماز منعقد نمیشه، چون کامل در حالت رکوع صورت نگرفته. الله اکبر بعد میگه الله اکبر میره به رکوع. حالا اگر با امام رسید که رسید، یک رکعت دریافت کرده. اگر به امام نرسید و امام سرش از رکوع بالا آورد، بعد از اینکه امام سلام داد بلند میشه یه رکعت رو میخونه. پیامبر صلی الله علیه و سلم همیشه متذکر میشدن به مردم که میگفتن بدترین مردم کسی است که، یعنی بدترین دزد یا اسوأ الناس سرقة الذی یسرق من صلاتی. میگه بدترین مردم که دزدی میکنند اون کسیه که از نماز خودش دزدی میکنه. قالوا یا رسول الله و کیف یسرق من صلاتی. اصحاب تعجب کردن، ای رسول خدا چگونه میشه که یک انسان از نماز خودش دزدی بکنه؟ و کیف یسرق من صلاتی، و چگونه این شخص از نمازش خودش دزدی میکنه؟ فرمودند که لا یتم رکوعها و سجودها، شخصی که رکوع و سجودش رو کامل نکنه. یعنی چی؟ رکوع و سجود رو کامل نکردن اینه که یعنی اطمینان و آرامش در حالت رکوع و سجود نباشه. شما دقت کنید بعضی از افراد که نماز سنت مثلا میخواد وارد مسجد میشه نماز سنت میخونه، وقتی که به رکوع میره الله اکبر سمع الله لمن، یعنی هنوز به رکوع نرفته سرشو بالا میاره، سرش بالا نآورده، هنوز کامل نایستاده، میره الله اکبر میره سجود، هنوز سرش به زمین نخورده الله اکبر میاد بالا. این شخص داره از نماز خودش دزدی میکنه. پس کسی که رکوع و سجودش کامل نکنه این مشکل داره، باید دقت بکنه و نمازش رو درست انجام بده. میگه روز رسول خدا صلی الله علیه و سلم نماز میخوند و دید شخصی که
کمرش رو در رکوع و سجود درست راست نمیکنه. بعد از اینکه اون شخص نمازش سلام داد، رسول خدا صلی الله علیه و آله فرمود یا معشر المسلمین انه لا صلاة لمن لا یقیم صلبه فی الرکوع و السجود. لا صلاة لمن لا یقیم صلبه فی الرکوع و السجود. نماز نداره اون کسی که در رکوع و سجودش کمرش رو راست نکنه. کمرش رو راست نکنه یعنی چی؟ یعنی وقتی که شما به رکوع میرید یعنی کمرتون راست باشه. از رکوع میایید بالا کمرتون راست باشه. نه اینکه هنوز نیومدید بالا فوراً برید پایین. نه. در حدیث دیگری اومده لا تجزئ صلاة الرجل حتی یقیم ظهره فی الرکوع و السجود. لا تجزئ یعنی کافی نیست و درست نیست نماز شخصی که در اون کمرش رو راست نکنه در رکوع و سجود. پس این بسیار مهمه. ما باید دقت بکنیم که در رکوع و سجود آرامش و اطمینان حاصل بشه و اعضای بدن از حرکت بایستد. یعنی وقتی شما به رکوع میرید این دوری صاف و مستقیم کمرتون باشه و از حرکت بایستد. بعد میاد بالا و بالا که اومدیدم راست میایستید مستقیم و کمر راست و آرامش پیدا میکنید. بعد میرید به سجود. از دیگر آداب نماز سبحان الله گفتن در نماز هست. اگر انسان دچار مشکلی شد یا اتفاقی افتاد، مثلا امام اشتباه کرد، میخواید شما گوشزد بکنید به امام که اشتباه کرده، اینجا میگید سبحان الله با صدای بلند سبحان الله. یا اینکه مثلا شما دارید نماز میخونید و کسی ممکنه در راه میره جلوش مانعی هست، چایی هست یا چی، هر چیزی هست، میخواید او رو گوشزد بکنید یا متوجه بسازید که خطری او رو تهدید میکنه، میگید سبحان الله. با این سبحان الله گفتن اون طرف متوجه میشه که حتما یک مشکلی هست، پس دقت میکنه. حالا اگر در نماز مأموم میخواد به امام گوشزد بکنه که اینجا اشتباهی صورت گرفته، مثلا امام تشهد اول نماز فراموش کرد و بلند شد، خب امام اشتباه کرد، اینجا نمیدونه که حالا اینجا تشهد اول هست باید بشینه. خیال کرده رکعت اولش، اینجاست که مأموم میگه سبحان الله که امام متوجه بشه که اینجا اشتباه کرده. حالا امام اگر هنوز به حالت رکوع نرسیده میتونه برگرده و بشینه، ولی اگر از حالت رکوع بالا اومد دیگه امام حق رجوع نداره و بر نمیگردد به تشهد اول، بلکه نمازشو ادامه میده و در آخر نماز قبل از سلام دو تا سجده سهو میکنه. اینجا اگر امام بلند شد و ایستاد و مأمومین سبحان الله گفتن، امام اگر برگشت، این باعث بطلان نماز میشه، چون تشهد اول سنت هست یا هیئت هست ولی ایستادن و بالا آمدن اینجا چیه؟ رکوع هست، معذرت میخوام، اینجا رکن هست و اشتغال در رکن، وقتی که انسان به رکن رسید دیگه بر نمیگرده به پایین تر از رکن.
بلکه چنین شخصی یا چنین امامی که این اشتباه را کرده در آخر نماز قبل از اینکه سلام بده 2 سجده سهو میکنه، بعد سلام میده. پس سبحان الله گفتن برای اینه که انسان گوشزد بکنه به امام یا به هر کسی دیگری که اشتباهی داره صورت میگیره یا خطری متوجه اوست یا میخواد او خبر بده که مراقب خودش باشه. اما سبحان الله گفتیم برای مردان است، اما برای زنان دیگه نمیگن سبحان الله. زنان در نماز دست رو دست هم میزنن، یعنی کف دست راستش رو میزنه پشت دست چپش، اینطوری تا صدا بکنه که شخص متوجه بشه که اشتباهی کرده یا خطری داره تهدیدش میکنه. چون در حدیث ما داریم که رسول خدا صلی الله علیه و آله فرمودن التسبیح للرجال و التصفیق للنساء. سبحان الله گفتن در نماز برای مردان هست و دست زدن پشت دست برای زنان. تصفیق یعنی اینطوری کردن، ولی خب اینجا کیفیتش اینه که کف دست راست رو میزنن پشت دست چپ با اینطور صدا در بیاد. این برای زنان است که میخوان حالا شخصی که داره نماز میخونه یا امامشون هست گوشزدش بکنن که اشتباهی صورت گرفته. یکی دیگر از آداب نماز اینه که اگر خدای ناکرده در نماز انسان وضویش باطل شد یا قبل از نماز یا در نماز، اگر در نماز شخص وضویش باطل شد، اینجا برای اینکه حفظ آبروی اون شخص باشه و مردم نگن که خب این وضوش باطل شده، اسلام ادب بسیار والایی و بالایی رو به ما مسلمانان گوشزد میکنه که این ادب رو ما باید رعایت بکنیم. رسول خدا صلی الله علیه و آله میفرمایند که این ادب اینه که انسان اگر در هنگام نماز خوندن بی وضو شد، میگه بینیشو میگیره و از نماز خارج میشه. حالا چه امام باشه چه مأموم باشه، بینیشو میگیره به بهانه اینکه بینیش داره خون میاد، بینیشو میگیره و از نماز خارج میشه. و این حدیث ما داریم رسول خدا صلی الله علیه و آله میفرمایند که اذا احدث احدکم فی صلاته فلیأخذ بانفه ثم لینصرف. اگر یکی از شما در نمازش بی وضو شد، پس در اینجا بینیش رو بگیره و از نماز انصراف بده، از نماز خارج بشه. نگاه کنید چقدر این ادب اسلامی چقدر والاست. برای اینکه نمیخواد شخصیت اون طرف در مقابل اون افراد خرد بشه، شکسته بشه. زیرا رسول خدا صلی الله علیه و آله اون چی که میگن وحی است که از جانب خداوند بر اون نازل میشه. بسیاری از ماها انسانها ممکنه پشت رو قرار بگیره، در نماز ممکنه ناخودآگاه وضوش باطل بشه، یا اینکه شخص ممکن اصلا وضو نداشته ولی به خیالش این که وضو داشته، وارد نماز که میشه یقین حاصل میکنه که وضو نداره. خب اینجاست که در بعضی مواقع بعضی موارد هست که انسان ممکنه پشت رو قرار بگیره، پشت رو بیفته و از نماز خارج نشه، برای اینکه حفظ آبروشو بکنه، خودش رو جلوی دیگران کوچک نکنه، این کار میکنه، ممکنه اصلا از نماز خارج نشه. ولی اسلام به ما چگونه این ادب رو یاد داده که میگه بینی تو بگیر از نماز خارج شو. و این اشتباه بسیار بزرگی است که
افرادی که بیوضو هستن یا در اثنای نماز بیوضو میشن از نماز خارج نمیشن. این خیلی اشتباه بسیار عظیم و بزرگی است که در حالت بیوضویی و حدث اصغر ادامه بدن نمازشون و نماز بخونن. این بسیار خطرناک است. پس اینجاست که چون رسول خدا صلی الله علیه و سلم به امر الهی ممکن این گونه احساس کردن که شاید کسی شرم بکنه و از نماز خارج نشه، اینو فرمودند که اذا احدث احدكم في صلاته فليأخذ بأنفه ثم لينصرف. این برای این که مردم گمان بکنن که این شخص بینیش داره خون میاد و از نماز خارج شده، تا این شخص جلو مردم شخصیتش خرد نشه، شکسته نشه، که فردا همه به هم دیگه نشون بدن این فلانی بود که تو نماز بیوضو شد و از نماز رفت بیرون. از دیگر آداب نماز انتظار کشیدن نماز بعد از نماز است. یعنی نمازی که تمام میشه انسان برای نماز دیگر انتظار بکشه. در عربی بهش میگن انتظار الصلاة بعد الصلاة، انتظار کشیدن نماز دیگر بعد از پایان گرفتن اون نماز. مثلا شما ظهر رو نماز میخونید و در مسجد می نشینید و منتظر میشید که نماز عصر بیاد. پس نماز ظهر رو میخونید و انتظار میکشید نماز عصر بیاد، یا نماز عصر رو میخونید و انتظار میکشید در مسجد که نماز مغرب بیاد. این بهش میگن انتظار الصلاة بعد الصلاة. این از مستحبات باز که انسان مسلمان انتظار نماز بکشه، مانند کسی که نماز مغرب رو میخونه و منتظر میشه و میشینه تو مسجد تا اینکه نماز عشا برسه. یا اینکه نماز صبح انسان میخونه در مسجد و منتظر میشه تا اینکه آفتاب طلوع بکنه، تا اینکه نماز اوابین رو بخونه یا نماز ضحی رو بخونه. رسول خدا صلی الله علیه و سلم میفرمایند که الا ادلکم علی ما یمحو الله به الخطا و یرفع به الدرجات اسباغ الوضوء علی المکاره و کثرة الخطى الی المساجد و انتظار الصلاة بعد الصلاة. این رسول خدا میفرمایند که آیا من شما رو راهنمایی نکنم به چیزی که خداوند به وسیله اون گناهانتون رو محو میکنه و درجاتتون رو بالا میبره؟ یکی از این چیزا انتظار الصلاة بعد الصلاة، انتظار کشیدن نماز بعد از نماز هست که انسان نماز ظهر رو میخونه منتظر نماز عصر میشه. این اجر و پاداش زیادی داره. انشالله که خداوند به همه ما توفیق بده که این گونه باشیم و قلبمون معلق باشه به نماز و مساجد. تا دیدار دیگر و برنامه دیگر همه شما ایزان رو به خداوند بزرگ میسپارم و آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.